سلام دوستان، من الشن پی اس هستم. اومدیم با دومین ویدیوی گیمینگ بازی پورت دبلیو که همه شما رو ترکوندیم. این ترکیب منو که میبینید نیستا رو دارم، این اصلی خودم های مسکرانه خودم درست کردم، یاری آریانا خودم درست کردم. همه رو خودم درست کردم دیگه. راکیتی شد جدای بزنه خب کابتان کدش شده نداریم. کابتان این که با یوونتوس بازی داریم، تیم من و یوونتوس شارک میلان و اگه از این سبک ویدیو دوست داشتین به من بگید تو کامنت ها، بازم از این سبک ویدیو بذارم. اگه بازم میخوایم پی اس بازی کنم تو کامنت ها بگید و بازی کنم. یادم خب سوالز میگه آگه یادم اومد. هرچی که ایده داشتید کامنت بنویسید که این کار انجام بدم. مثلا بگید مثلا فوتبال بازی کنم، مثلا فوتبال واقعی بازی کنم، مثلا پی اس یا مثلا دیگه یا هر چی بازی که دوست داشتید. ویدیو رو با یه ضرب چشم میگیره شزنی عالی میگیره این دروازه بان کیون پیانیچ رونالدو میگیره تو پاس پیانیچ برای لوئیس سوارز چیز رو میگیره سامی خیدیگا. دوستان من این ویدیو رو استوب میزنم چون گوشیم گلس نداره و دستم میلرزه. استوب میزنم. خب بگیم ادامش نمیم خطا دوباره من آوانتاژ دور که گرفتم. دوستان مسخره نکنید که رونالدو به شماره 2 دادم. بگم چه به شماره 2 دادم؟ به دلیلی که وقت نداشتم پیراهن بازیکن‌ها رو خوب بدم. رونالدو رو باید الان حرف می‌زدم ولی وقت نداشتم. ولی تو پورت بعدی دیگه می‌بینید که رونالدو با شماره 7 میاد. سوارز توی دروازه. سوارز دیگه سوارز. بازیکنانی مثل برای پیانیچ، بونوچی، لئوناردو بونوچی. فکر کنم اسمش لئوناردو. ادیتور درست میگم یا نه؟ تو کامنت دوستان شما بگید تو کامنت بنویسید. از این تبلیغام خوشم نمیاد فقط میاد. خب موتویدی میگیره جرارد پیکه، لوئیس سوارز، مسی. باید خطا بگیریم ازش. نه نتونست بزنه. خوب خطا بگیریم. من چرا اونجوری میکنم تک به تک رو میخوام دروازه بانم دیگه کنم و تو میگیره. و دوستان یه دلیلی هم که منو اذیت میکنه، دستم سر میخوره. مثلا میبرم با شوک جلو بازیکن‌ها رو سر میخوره. مثلا شوت میزنم پاس میده بعضی. موتویدی، لئوناردو بونوچی، راکیتیچ میگیره برای مسی. راکیتیچ مسی یه ضربه بعد تو دروازه. مسی سوارز اینیستا هر صداشون پاکسایه رو گل زدن. موزوکویچ هم ببینیم نفس بازی کنه. سوارز مسی
چزنی تو خوب گرفت. مسی اگه شوت میزدن با مسی گل 100% میشد. جودی آلابا میندازه اینیستا یه ضربه سر خود اینیستا ایوش دستم سوخت خواست پنالتی رو میدیگه اینیستا به جای بگوی اینیستا خطا کردم و منو میدن به اینیستا گلش کن اینیستا اندرز توی دروازه اینیستا تو این لیدر مقابل یوونتوس دبل میکنه تو تیم میلان شارک میلان. دوستان میدونین معنیش چیست؟ اگر میدونید تو کامنت بنویسید. اگر درست نوشتید میام لایک میکنم. سوارز این گل 100%. بله نمیدونم چرا من رئالیم ولی تمام گل‌های اونا رو منو بارسایی زده. من رئالیم ولی بازیکنان من بارسایی زده. نمیدونم این بازیکن‌ها و دیگه چرا با من لج داره ولی میدونم سوال اون نمیدونه که من رئالیم. کریستیانو چه پستی دادن نیمار خود نیمار هم بارسایی گل زد. همشون ثابته بازی تو بارسا رو داره. نمیدونم چرا کریس نمیزنه. 6-0 تمام ایزی تمام. سوارز بهترین بازیکن میدان شد و من شاک میدونم و حریفم سلتا ویگو افتاد. از اونجا هم پاریس و بارسا 3 میلیون تو دیریم لیگ 3-0 به نفع سلتا ویگو باخت. 2-0 هم بارسلونا اورتون برد. 4-1 هم پاریس سن ژرمن لاتزیو برد. دوستان میخواین کدوم بازیکن رو بخریم؟ خیلی میخریم یا نه؟ دوستان شاید بگین تو این بازی کی بهتر از همه برگردون میزنه؟ از نظر من گونزالو هیگواین تو دیگیم لیگ بهترین برگردانا رو میزنه. به نظر من بخرید. خیلی ضربات آتروپاتیکش خوبه. اتنم ایستگاهی بزنیم. دلم نیمار گل نیمار هم بزنیم. گل نمیشه. گل 100 کن شد. اتنم بزنیم. نیمار گل به تیرشتگین 100. دوستان میخواین دروازه‌بان هنوز تیرشتگین باشه یا دروازه‌بان دیگه‌ای بخرم؟ اگه دروازه‌بان دیگه‌ای رو دوست داشتید تو کامنت بنویسید من اون رو بخرم به خاطر شما. دوستان لطفاً این ویدیو رو لایکاش رو به بالای 25 تا برسونید. هر ویدیویی که دوست داشتین رو آپلود میکنم. خب این هم بود از این ویدیو. تا ویدیوهای بعدی خداحافظ.